شنیدن این داستان ممکنه باعث بشه یه تصمیم جدی واسه زندگیت بگیری. یه روز یه پدری به دخترش میگه دخترم داری فارغ التحصیل میشی و من سالها پیش واسه یه دونه ماشین خریدم. ماشینو ببر به بنگاه ماشین‌های دست دوم شهر و قیمتش رو بپرس. دختر این کارو میکنه و برمیگرده و میگه واسه این ماشین حدود $1000 پیشنهاد دادن چون ماشین خیلی فرسوده است. پدر میگه ایراد نداره، حالا ماشینو ببر به یه دونه سمساری و قیمتش رو بگیر. دختر این کارو میکنه و برمیگرده و میگه پدر واسه این ماشین حدود $100 پیشنهاد قیمت دادن چون ماشین خیلی قدیمیه. پدر میگه ایراد نداره، حالا ماشینو ببر به کلوپ فروش ماشین‌های مخصوص و قیمتشو بپرس. دختر این کارو میکنه و در کمال تعجب برمیگرده و میگه پدر واسه این ماشین حدود $100,000 پیشنهاد قیمت داشت چون مدلش نیسان اسکایلاین R34 که یک مدل نمادینه و اکثر کلکسیوندارا دوست دارن داشته باشنش. پدر یه جمله عجیب به دخترش میگه در جایگاه درست هست که به تو ارزش درستی داده میشه. خیلی نکته مهمه، یعنی اگه تو جایگاهی هستیم، اگه تو رابطه‌ای هستیم که اون ارزشی که باید رو نمیگیریم، به این معنا نیست که ما بی ارزشیم، فقط باید جابجا کنیم جایگاهمون. جایی واستید، کنار آدمی واستید که ارزشتون رو بدونه و این دونستن ارزش باعث میشه که قدرتون رو بدونه. آره.